راه شب. به نام خاک پاک ایران، عرض ادب و ارادت خدمت یکایک شما همیهنان عزیزم در هر کجای این گیتی پهناور زندگی میکنید. مهران کمالپور هستم با یک راه شبی دیگر در آغازین ساعات 15 فروردین 2580 شاهنشاهی هخامنشی با کتاب در دامگه حادثه بخش 8 برنامه از رستاخیز سیمرغ در خدمت شما خواهم بود. پیش از آغاز برنامه امیدوارم که 13 بده رو به خوبی پشت سر گذاشته باشید و تمام نحسی زندگیتون و نحسترین صفحه های تاریخ ایران رو که جمهوری اسلامی باشه رو بیرون کرده باشید از زندگیتون و در سال جدید شاهد این باشیم که جمهوری ننگین آخوندی از کشور ما گم شده و سرنگون شده. و همینطور اجازه بدید شادباشی عرض کنم به دلیل زادروز شاه دخت نور پهلوی، خدمت خاندان ایرانساز پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی و بانو یاسمین عزیز و همینطور خدمت شما همیهنان عزیزم. اجازه بدید بریم سراغ کتاب در دامگه حادثه بخش 8. ببینیم جناب پرویز ثابتی به پرسش های عرفان قانعی فرد چه پاسخی دادند. بله دوستان، پرسش: واقعا می دانستید که اشرف انسانی است که به هر حال درست یا غلط مشهور به فساد است؟ آیا واقعا نمیشد که برای حفظ پرنسیب شاه ایشان را کنترل کرد؟ مگر کارهای ایشان به ضرر شاه نبود؟ پاسخ: چرا؟ اما برای اشرف که اهمیتی نداشت. شاه هم میدانست، البته و در خاطرات اعلم هست و میبینید که شاه دائما علیه اشرف حرف میزند، اما به هر حال خواهر دوقلوی شاه بود و شاه نمیخواست که بیرونش کند. نتیجتا سعی داشت که کنترل بشود. اشرف موقعی که نصیری فرمانده گارد بود در سالهای دهه 30 با لئون پالانچیان که در سقوط هواپیما مرد مربوط بود و پالانچیان به کاخ سعدآباد رفت آمد داشت. شاه به نصیری دستور داده بود که دیگر پالانچیان را به کاخ راه ندهند. پالانچیان آمده بود برود نزد اشرف، گارد هم راهش نداده بود. اشرف رفت نزد شاه و محکم ایستاد تا نصیری را بردارند و نصیری برداشته شد و شاه وی را گذاشت رئیس شهربانی.
انصاف ایجاب می کند. این همه از عیوب او صحبت شد، از هنر او هم کمی صحبت شود. اشرف زنی باهوش بود. برای ائتلاف حقوق زنان و مبارزه با بیسوادی بسیار تلاش کرد. سازمان شاهنشاهی خدمات اجتماعی که زیر نظر او قرار داشت، سازمان مفید و مؤثری بود. در تبعید نیز بسیاری از افراد کمک کرده و بیش از 50 نفر که نیاز به کمک مالی دارند کمک می کند. بنیاد مطالعات ایران را زیر نظر مهناز افخمی ایجاد کرده و هزینه های آن را می پردازد تا نام و فرهنگ ایرانی را زنده نگه دارد. پرسش: درباره فراماسونری صحبت‌های پراکنده زیادی هست، اما دوست دارم که تحلیل شما از فراماسونری را بشنوم. من در یادداشت‌هایم مفصلاً درباره فراماسونری در ایران نوشتم. درباره پیدایش فراماسونری در جهان روایات مختلف است. روایات معتبرتر این است که حدود 750 سال پیش، موقعی که قرار شده بود مسجد الاقصا که حدود 1300 سال پیش ساخته شده بود بازسازی شود، بناها و معمارهایی از کشورهای مختلف اروپایی برای انجام این مأموریت به اورشلیم دعوت شوند و بازسازی را انجام دهند. این بناها موقعی که به کشورهای خود برگشتند، ارتباط با یکدیگر را حفظ کردند و در کشورهای مختلف اروپایی مثل آلمان، فرانسه، انگلیس و هلند انجمنهایی تشکیل دادند که شد پایه لژها یا انجمنهای فراماسونری، یعنی بناها، که لژ آلمان از همه قدیمی تر بود و اتفاقاً شریف امامی که بعداً استاد اعظم فراماسونری در ایران بود ابتدا عضو لژ آلمان شده بود و چون در آلمان درس خوانده بود به آنجا پیوست. دکتر مصدق هم در سوئیس فراماسون شده بود و تقاضای عضویت او در کتاب محمود کتیرایی در زمان حیات مصدق چاپ شده بود. من یک بار به هویدا گفتم خوب خواهد بود که این موضوع بیشتر علنی شود و کتاب وسیع‌تر توضیح شود. هویدا گفت اعلی حضرت دوست نخواهند داشت که نام مصدق با فراماسونری مربوط شود و چون اعلی حضرت خودش در جریان فعالیت‌های فراماسونری در ایران می باشد و آن را اجازه داده است، لذا با پیشنهاد من که مطالب کتاب کتیرایی را بیشتر توضیح کنیم موافق نبود. علم وزیر دربار که خودش با انگلیسی ها ارتباط داشت، چون با هویدا و شریف امامی و دکتر اقبال بد بود، شاه را متقاعد کرده بود که برای وادار کردن فراماسون ها به علنی کردن فعالیت های خود مانند همه کشورهای دنیا ترتیبی داده شود که کتابی درباره فراماسونری نوشته شود. با موافقت شاه، علم به نصیری دستور را داده بود و این مأموریت به اسماعیل راین که از مأمورین ساواک بود داده شد. او اسناد و مدارکی را آماده کرده بود و برای جمع‌آوری اسامی ساواک به وی کمک می‌کرد. در تمام مدت 2 تا 3 سال که او مشغول نوشتن کتاب بود، ما به تدریج این اسامی را به او می دادیم. زیرا فراماسون ها برای جلساتی که داشتند به وسیله پست دعوتنامه می فرستادند و ما در پست کنترل می کردیم و اسامی اعضا را جمع آوری می کردیم. برای من روشن نبود هدف از این کار چیست. به مقدم گفتم اگر قرار است راین کتابی بنویسد و مدعی شود که فراماسون ها نوکر انگلیس می باشند،
باید بلافاصله همه مقامات کشور که عضو این سازمان هستند اگر زندانی نشوند لااقل برکنار شوند. مقدم گفت شما می توانید در فرصت مناسب با تیمسار نصیری صحبت کنید. من رفتم و با نصیری صحبت کردم و گفتم این کارها را چرا داریم انجام می دهیم؟ اینکه اسامی در بیاید که نخست وزیر و سایر مقامات دربار و داماد شاه، مهرداد پهلوی و منوچهر اقبال همه ماسون هستند و نوکر انگلیسند، بعد قرار است که همه را کنار بگذاریم؟ نصیری گفت نه خیر. گفتم پس چی؟ در پاسخ گفت که اعلی حضرت می‌فرمایند سال هاست به شریف امامی می‌گویم که این لژهای مختلف را جمع کنید و یک جا و علنی کنید و اینها این کار را نمی کنند و چون نمی کنند پس ما این کتاب را در می آوریم که این کار را بکنند. گفتم تیمسار این آبروریزی است. موقعی که جلد سوم این کتاب با اخذ اجازه از وزارت فرهنگ و هنر درآمد و ایجاد جنجال شد، فراماسون‌ها نزد شاه رفته و شکایت کردند و شاه دستور جلوگیری از توزیع آن را داد و رائین برای مدتی زندانی شد. اعلم در این زمانه به پروفسور رضا رئیس دانشگاه تهران فشار آورده بود که این کتاب را در دانشکده ادبیات دانشگاه تهران جزو کتب درسی بگذارند. انتشار کتاب در اواخر سال 1347 بود. من 3 سال بعد در ملاقاتی با شهبانو ضمن بحث درباره بعضی کارهایی که بدون مطالعه صورت گرفته و لطمه به حیثیت و امنیت کشور میزد به چاپ این کتاب اشاره و گفتم نوشتن چنین کتابی با چنین برداشتی مثل این است که فردی بیاید و مدعی شود که همسر او به وی خیانت می کند و او قادر به طلاق دادن او نیست و افزودم فراماسون ها عوامل دولت انگلیس نیستند. البته ممکن است افرادی از آنها به صورت فردی مأمور و یا طرفدار آنها باشند، ولی کل سازمان که در اختیار آنها نیست. مگر داماد شاه می تواند بدون اجازه شاه فراماسون و نوکر انگلیس باشد؟ پرسید داماد شاه کیست؟ گفتم پهلوی. پرسش: کشتن رائین چه؟ چون بسیاری از افراد معتقدند که اسلامی ها و یا چپ ها او را از پای درآوردند و شایعه سکته را ساختند. پاسخ: خیال نمی کنم که کشته باشند. رفته انتشارات امیر کبیر مطالباتش را وصول کند و اختلاف و دعوا پیش آمده و همانجا سکته کرده و مرده است. ادعای جعفری صاحب انتشارات امیر کبیر درباره مرگ او شاید صحیح باشد. من ضمن این که فراماسون ها را دربست نوکر انگلیس نمی دانم، ولی به طور دربست با فعالیت آنها با توجه به باور عمومی درباره آن مخالف بودم و می گفتم باید به کلی برچیده شوند. فراماسون ها طبق آیین و مقرراتشان تابع قانون، طرفدار نظام پادشاهی و خداپرست بودند. البته در بین آنها افرادی فرصت طلب هم بودند و فکر می کردند با ورود به آن سازمان با آدم‌هایی که سر پست و مقام هستند دوست می‌شوند و پستی و موقعیتی می‌گیرند و به جایگاهی می‌رسند، یعنی از لحاظ پیشرفت کار خودشان می‌رفتند و عضو می‌شدند. من هم اتفاقاً برخی از دوست‌های نزدیکم ماسون بودند، مثل حسن امامی و پروفسور پویان رئیس دانشگاه ملی. دکتر سید حسن امامی، امام جمعه تهران که استاد حقوق مدنی من در دانشکده حقوق بود،
یکی از شخصیت‌های سیاسی وطن پرست و فهمیده کشور بود. امام جمعه در سازمان فراماسونری ایران دارای نفوذ و احترام فوق‌العاده‌ای بود. امام جمعه می گفت در یکی از جلسات سالیانه فراماسون‌ها شریف امامی تصمیم گرفته بود از سمت استاد اعظم کنارگیری کند و صحبت بود که دکتر ناصر یگانه رئیس دیوان عالی کشور جانشین وی شود. اکثریت اعضا مخالف این تغییر بودند و معتقد بودند کنارگیری شریف امامی از اهمیت و نفوذ سازمان خواهد کاست و به من مراجعه کردند که مانع این کار شوم. بعد از اینکه بحث و گفتگوهایی در این زمینه صورت گرفت، من پیشنهاد کردم چون نظریات مختلف است، اجازه بدهید من یک استخاره‌ای بکنم و ببینم استخاره چه جواب می دهد. به ظاهر استخاره‌ای کردم و گفتم که استخاره جواب نداده است که این تغییر صورت گیرد و شریف امامی به نتیجه استخاره تن داد و در سمت خود باقی ماند. البته من می دانستم که امام جمعه فردی تحصیل کرده و روشن فکر است و به این گونه خرافات و موهومات عقیده ندارد و در این مورد از استخاره استفاده ابزاری کرده است، ولی تعجب در این است که بقیه افراد که غالبا تحصیل کرده بودند چگونه به استفاده از استخاره برای اتخاذ چنین تصمیمی تن داده اند. پرسش: خب این مسئله که هر از گاهی در میان کتاب‌های مختلف تاریخ معاصر ایران به چشم می‌خورد که امیر اسدالله علم مأمور ویژه انگلستان بوده و جزو حلقه اول شاه و رفیق گرماب و گلستان او بوده، به هر حال از تیر 1341 تا اسفند 1342 نخست وزیر شاه بود و بعد هم وزیر دربار شد. از سال 1345 تا 1356 حتی خود خواهر شاه اشرف هم میگوید که با نفوذترین چهره در پشت تاج و تخت ایران بود و قدیمی ترین و مورد اعتماد ترین دوست شاه، به طوری که هیچ ایرانی دیگری به اندازه او به شاه نزدیک نبود. پاسخ: بله، در ارتباط داشتن اسدالله علم با انگلیسی ها دیگر کسی تردیدی ندارد و خود شاه هم تردیدی در این مورد نداشت و می دانست که علم به انگلستان مربوط است. اما همانطوری که در بحث قبلی به شما گفتم، شاه تصور می کرد که درست است علم با آنها مربوط است، اما وفاداریش به طرف شاه است. نمی دانم، مثل این که به شما گفتم که همین جمشید آموزگار نخست وزیر سابق مطلبی در نشریه رهاورد نوشته بود که من در کنفرانس اوپک در تهران بنا به دستور شاه برای بالا بردن قیمت نفت فشار می آوردم. علم وزیر دربار به من تلفن زد که شما بهتر است فشار را کم کنید که توافق حاصل شود. من به شاه تلفن زدم که وزیر دربار چنین توصیه ای را نموده است. شاه در پاسخ گفت: شما که می دانید او از کجا آب می خورد. این مطلب را آموزگار نوشته. یا مثلا محمد باهری، دبیر کل حزب رستاخیز و معاون کل وزارت دربار، قبل از مرگش در آمریکا به من گفت که وقتی علم مریض شد و از دربار کنار گذاشته شده بود و خیلی هم از این بابت دلخور بود،
بعد از معالجه و درمان بیماریش به ایران آمد و می‌خواست به بیرجند برود و در آنجا بماند. به من گفت که به عرض اعلی حضرت برسانید که می‌خواهد رسول پرویزی و شاید یکی دو نفر دیگر را با خود به بیرجند ببرد. باهری می گفت تقاضای علم را به شاه گفتم و اعلی حضرت فرمودند چیه؟ ایشان دارن ستادشان را در آنجا تشکیل می دهند؟ و این یعنی این که انگلیسی ها به وسیله علم دارند یک ستادی را به منظوری خاص تشکیل می دهند و واقعا شاه چون این تصوری درباره علم داشت و البته ممکن است این یک ذهنیت واقعا درست بوده باشد. یادم هست همیشه دکتر کنی به من میگفت که شما هنوز نمیدانید این علم چه ارزشی دارد و بعد از این که بمیرد آن وقت شما خواهید فهمید و اگر میبود و میماند شاید شاه با انگلیسی ها آنقدر درگیر نمیشد و او میتوانست ماجرا را یک طوری حل و فصل کند. به هر حال خود اعلم هم این نکته را در خاطراتش نوشته است که یک مقام انگلیسی جلوی اعلیحضرت گفته است که خاندان اعلم از قدیم با ما بودند و من خیلی خجالت کشیدم که این چنین حرفی را جلوی شاه زد. شاید این را خوانده باشید. اعلم گاهی لنترانی هایی هم علیه انگلستان در خاطراتش می نویسد، ولی پدرش شوکت الملک از قدیم و ندیم با انگلستان بود و پسرش هم ارتباط داشت. مثلا در داستان 15 خرداد 1342 که علم می گفت می زنیم و طوری نمی شود، شاه هم واقعا فکر می کرد که انگلستان چنین خواسته ای دارد. شاه کسی بود که از انگلستان به خاطر بلایی که سر پدرش آورده بودند هم تنفر داشت و هم ترس. شاه خمینی و بیشتر آخوندها را نیز چون عوامل انگلیسی می دانست. فکر کرده بود وقتی اعلم می گوید باید خمینی را سرکوب کرد، باید انگلیسی ها موافق این نظر باشند. پرسش: البته تصور میکنم که شاه آن نوع نگاه را به هویدا نداشته است. پاسخ: نه خیر، امیر عباس هویدا با انگلستان مربوط نبود، حتی جمشید آموزگار هم مربوط نبود. پرسش: علت طولانی شدن نخست وزیری هویدا چه بود؟ وابستگی، جلب اعتماد، باجدهی؟ 13 سال نخست وزیر بود، یعنی شاید طولانی ترین ریاست دولت در طی تاریخ ایران از 6 بهمن 1343 تا مرداد 1356. پاسخ: شاه دریافته بود که هویدا سیاستمداری قابل اعتماد و مدبر است، هیچ گونه ارتباط مخفی خارجی ندارد. شاه به پاکروان گفته بود بعضی ها ممکن است فکر کنند من برای اینکه او دوست نزدیک منصور بوده است او را جانشین منصور کردم، ولی واقعیت این است که من لیاقت هویدا را موقعی که وزیر دارایی بود و در مذاکرات اوپک شرکت می کرد دریافتم و به همین دلیل به او مأموریت تشکیل دولت جدید را دادم. البته اینجا شما شاید فکر کنید که به خاطر نزدیکی و دوستی با هویدا من اینها را میگویم، ولی هویدا کینه ای از کسی نداشت و با تنها کسی که ناراحتی پیدا کرد اردشیر زاهدی بود و بعد امیرانی که دوست زاهدی بود که به وی فحش میداد. هویدا گرچه بسیار مدبر، صالح، سالم و مردم دار بود، ولی بی ایراد نبود.
من از بسیاری از انتصابات او نزد خود او به شدت انتقاد می کردم و برای برکناری آنها از مجاری مختلف اقدام می نمودم. این که گفته شده او گوش به فرمان شاه بوده و از خود اختیاری نداشته است، باید بگویم او بیش از بسیاری دیگر از نخست وزیران بعد از 28 مرداد می توانسته در مقابل دستورات شاه، اگر با آن موافق نبوده، با شاه بحث و گفتگو کند، ولی آخرالامر البته به نظر شاه تسلیم می شده است. باید دید اگر هویدا با شاه درگیر و از کار کنار می رفت، چه کسی جای او را می گرفت. هوشنگ انصاری که نام نیک هویدا را نداشت، یا جمشید آموزگار که تدبیر و مردمداری هویدا را. پرسش: مشکل هویدا با اردشیر خان تصور می کنم که زیاد برجسته نیست. البته روایت خودش را شنیدم، اما شما هم اگر لازم می دانید توضیحی بفرمایید. پاسخ: اردشیر زاهدی چون در جریان 28 مرداد سال 1332 نقش مهمی بازی کرده بود، نخست وزیر شدن فردی مانند هویدا را بر نمی‌تابید و پس از این که از سفارت ایران در لندن برگشت و وزیر امور خارجه شد، به هیئت دولت نمی‌رفت و در جلسات شرکت نمی‌کرد. در تمام مدت شاید 3 بار در 3 مراسم و مناسبت مهم به هیئت دولت رفته بود. داستان برکناری او از وزارت امور خارجه این بود که هر ساله به مناسبت 4 آبان به مقامات و کارمندانی که خدماتی کرده بودند نشان و مدال می دادند. دربار به نخست وزیری می گفت که تا مهر ماه لیست افرادی را که باید نشان بگیرند بدهید. نخست وزیری از همه جا لیست گرفته بود و وزارت خارجه نمی‌فرستاد و هرچه وزیر مشاور نامه نوشته بود نفرستاده بودند و می‌گفتند می‌فرستیم، اما نمی‌دادند. تشریفات دربار فشار می‌آورد و هویدا به شاه گفته بود تشریفات مرتباً به ما فشار می آورد، اما وزارت خارجه به ما لیست افراد را نمی دهد و ما تنها منتظر آنها هستیم. و شاه هم در پاسخ گفته بود که وزارت خارجه چرا نداده؟ اصلا وزارت خارجه نشان نمی خواهد، شما صورتها را بدهید. و بعد نخست وزیری لیست ها را به تشریفات می‌فرستد. پس از 1 هفته وزارت خارجه لیست به تعویق افتاده را می دهد. نخست وزیری نامه‌ای به وزارت خارجه می نویسد که زمان منقضی شده و فرصت تمام شده و لیست ها را به وزارت خارجه بازپس می فرستد. در این موقع زاهدی یک نامه مملو از توهین و بیادبی به هویدا می نویسد. البته من متن نامه را نخواندم، اما هویدا برای من تعریف کرد که متن آن فوش‌های چاله میدانی بود. هویدا می گفت این نامه را نزد اعلی حضرت گذاشتم و گفتم قربان، نخست وزیری که اینطوری با وی رفتار بشود لیاقت نخست وزیری شما را ندارد و من استدعا می کنم که بنده را مرخص بفرمایید. شاه هم عصبانی شده و گفته بود که این مرد دیوانه است. و بعد نصرت الله معینیان را صدا می کند که به زاهدی بگویید برود خانه‌اش و به هویدا می گوید فوراً خلعتبری قائم مقام وزارت خارجه را به عنوان وزیر خارجه معرفی کنید. از اینجا بود که دشمنی و عناد اردشیر زاهدی با هویدا تشدید شد. پرسش: واقعاً تحلیل شما از هویدا چه بود؟ پاسخ: گفتم که هویدا فرد با شرفی بود. پرسش:
شرف به چه معنایی؟ پاسخ: شرف این است که انسان شرف این است که انسانی بود که دروغ نمی گفت، توطئه‌گر نبود، دزد نبود، ولی خب به هر حال اهل مبارزه و رویارویی نبود، که مثلا تصور بفرمایید که خودش را با شاه درگیر کند و معتقد بود که شاه دارد خدمت می کند و ما باید به وی کمک کنیم. پرسش: یعنی واقعا استبداد و خودکامگی را نمی دید؟ پاسخ: شما باید حد و حدود استبداد را در نظر بگیرید. در منطقه خاورمیانه و کشورهای مشابه، رژیم شاه از همه دموکراتیک تر بود. آزادی های اجتماعی و اقتصادی کاملا وجود داشت. درباره آزادی های سیاسی باید گفت که تجربه شاه با مصدق سبب شد که او که ذاتاً فردی دموکرات بود به این نتیجه برسد که اگر بخواهد فقط سلطنت کند، کسانی پیدا می شوند که زیر پای او را جارو می کنند و می گویند اگر شاه هیچ نقشی در امور مملکت ندارد، برای چه مردم باید هزینه دربار او را بپردازند؟ هویدا شاه را فردی خودکامه نمی دید. او را فردی می دید که سیاست خارجی مدبرانه ای را برای ایران رهبری می کند و تلاش دارد که برای مردم رفاه و برای کشور آبرو و حیثیت فراهم کند. روزی با هویدا در ایام نخست وزیری درباره گروه های چریکی و غیره صحبت می کردیم و می گفتم که اینها سیانور به همراه دارند. وقتی قرار ملاقات می گذارند، سیانور زیر دندانشان است که اگر دستگیر شوند فوراً قورت بدهند و باعث مرگ سریع بشود. هویدا گفت که دو تا از این قرص سیانورها را به من بدهید. گفتم برای چه کاری می خواهید؟ در جواب گفت که اگر یک وقتی اتفاقی افتاد ما هم قورت بدهیم. گفتم شما برای چه؟ حالا هنوز هیچ خبری نبود و حدود 4-5 سال قبل از انقلاب سال 1357 بود. پرسش: یعنی منتظر وقوع انقلاب بود؟ پاسخ: نه در آن سالها، اما فکر می کرد که روزی ممکن است کودتایی بشود و یک اتفاقی شبیه به آن بیفتد. اما در سال آخر به من گفت با این شیوهی که شاه دارد جلو می رود، یعنی این که همه چیز تمام شد. و من هم به وی گفتم که اگر حادثه ای رخ دهد کسی با شما کاری ندارد. کاری که این افراد دارند با شاه است و نصیری و من و سلسله مراتب و این هاست. دیگر کسی به شما کاری ندارد. و البته من هم نمی دانستم که اینطوری می شود و این وحوش این جنایت ها را می کنند. پرسش: و بعد آغاز ماجراهای دهه 50 که هویدا نخست وزیر ایران بود و شما هم در ساواک مدیر کل اداره سوم ساواک. آیا قصد و برنامه تان ظاهرن و بیشتر آرام نگه داشتن مملکت بود و نوعی ایجاد ثبات؟ اما بخش جالب داستان این است که تمام حرکات مسلحانه به قول شما خرابکاری های مملکت هم در این چند سال رخ داده است. پاسخ: به وجود آمدن گروه های مسلح و تروریستی ربطی به نخست وزیری هویدا نداشت. یک موج جنگ چریکی و تب حرکات مسلحانه در دنیا به وجود آمده بود که به ایران نیز سرایت کرد. دهه 60 و 70 میلادی مصادف بود با جنگ چریکی در ویتنام، آمریکای جنوبی و فلسطین. و سازمان‌های مخالف رژیم شاه نیز تحت تأثیر این جو دست به این اقدامات زدند.
گروه‌های چریکی در آلمان، ایتالیا و ژاپن که بسیار هم دموکراتیک بودند نیز فعالیت می‌کردند. پرسش: و ناصر آمری وقتی شد دبیر کل حزب مردم شروع می‌کند به انتقاد از دولت، آیا واقعاً آزادی بیان بود یا امری ظاهری؟ پاسخ: ناصر آمری دوست هویدا بود. او فکر می‌کرد در نقش دبیر کل حزب مردم این آزادی را دارد که از کارهای دولت انتقاد بکند، ولی شاه برخی از این انتقادات را تحمل نمی کرد. پرسش: یعنی ناصر آمری یا کنی را؟ چون شنیدم که نقاط ضعف دولت را گفت و به مذاق هویدا خوش نیامد. پاسخ: دکتر علی نقی کنی برخلاف آمری که دوست هویدا بود، با هویدا همیشه مخالف بود و از دوستان و محارم اعلم بود، ولی برخلاف اعلم فردی صالح و سالم و درستکار بود. کنی در چند میتینگ انتخاباتی حرفهایی را علیه هویدا و دولت زده بود که شاه در روزنامه ها خوانده و بسیار ناراحت شده بود. هویدا به من گفت اعلی حضرت از حرفایی که دکتر کنی زده است بسیار بدشان آمده و می‌خواهند از دبیر کلی حزب مردم برکنار بشود. فکر می‌کنید چه کسی برای این کار مناسب است؟ من گفتم خود من چطورم؟ و هویدا در پاسخ من گفت می‌خواهی دبیر کل حزب مردم بشوی؟ آخر تو از ساواک، مردم چه ها خواهند گفت؟ من گفتم یک شرط دارد و آن هم این است که شما یک مناظره تلویزیونی بگذارید و شما به عنوان دبیر کل حزب ایران نوین و من هم به عنوان دبیر کل حزب مردم در این مناظره تلویزیونی شرکت کنیم و بگذارید که من حرفهایم را بزنم. بعد از آن در افکار عمومی مسئله ساواک و امنیتی بودن من مطرح نخواهد بود. هویدا گفت تو چه میخوایی بگویی؟ گفتم که من میدانم چه بگویم. انتقاد میکنم از سیاست دولت. هویدا گفت آقای کنی که یک دهم تو حرف نزده، اعلی حضرت او را نمیخواهند. پرسش: اما واقعا میپذیرفتید؟ شخصیت ثابتی در دیماه 1349 و بعد در عید 1350 و همچنین بعد از آن در تلویزیون تحت عنوان مقام امنیتی ظاهر شده بودید و حالا واقعا میخواستید در قالب دبیر کل حزب مردم ظاهر بشوید؟ شما که دوست هویدا بودید آن وقت در حزب اسدالله اعلم حضور پیدا کنید؟ اصلا جمع ازداد میشد؟ پاسخ: بله، باید فضا را آزاد می‌گذاشتند که من بیایم و در نقش اپوزیسیون کار کنم. البته اگر من در این نقش ظاهر می‌شدم، اولین کارم کنار گذاردن عوامل اعلم از حزب و پاک کردن نام اعلم از حزب مردم می‌بود. پرسش: نقشه بود یا استراتژی؟ پاسخ: نه، من همینطوری گفتم، چون او میخواست من آدم معرفی کنم و گفتم خب من بشوم دبیر کل حزب مردم. پرسش: خب شاید میپذیرفت، آن وقت چه میشد؟ پاسخ: نه، اگر هویدا میپذیرفت شاه نمیپذیرفت، چون شاه میدانست که من چطوری حرف میزنم. به هویدا گفتم که شما باید اجازه بدهید کسی حرفش را بزند، شما فقط اجازه بدهید که من حرف بزنم. آن وقت سابقه ساواک از ذهن مردم پاک می شود و شما از این بابت نگران نباشید. اما هویدا گفت که نه، این حرف تو که شوخی است، تو برو یکی را پیدا کن. و خود هویدا دوست ناصر آمری، مدیرعامل بانک توسعه کشاورزی بود و به همین سبب هویدا خودش آمری را به شاه معرفی کرد.
هویدا به ناصر آمری گفته بود حالا که دبیر کل حزب مردم شدی هفته یک بار برو و با ثابتی ملاقات کن. و من هم گفتم آقای ناصر آمری را ماهی یک بار می توانم ملاقات کنم و آن بیچاره ماهی یک بار می آمد. اتفاقا یک روز هم خیلی خجل شدم که برای ملاقات من به ساختمان سازمان آمده بود و مصادف شده بود با جلسه‌ای که بودم و حتی نمی توانستم خبر بدهم و او یک ساعتی در آنجا منتظرم مانده بود. البته چیزی نگفت ولی جوش آورده بود و وقتی هم که من آمدم از وی خیلی عذرخواهی کردم و گفتم که جلسه‌ای بودم و اصلا امکان این را نداشتم که بیرون بیایم و حتی خبری به بیرون بفرستم. البته باید توجه داشته باشید که من معتقد بودم رهبران حزبی و دبیر کل‌های احزاب صراحتاً انتقادهایی را مطرح کنند و هویدا هم تا یک حدی موافق بود، ولی شاه فکر می‌کرد هر انتقادی از دولت، یعنی انتقاد کردن از شاه و کما این که می‌بینید که در کتاب یادداشت‌های علم که هر کسی علیه هویدا حرف زده شاه توی ذوقش زده، یعنی کارهایی که هویدا به عنوان نخست وزیر انجام می‌دهد و می‌کند همون چیزهایی است که من می‌گویم. پرسش: شاه به این آزادی نسبی باور داشت؟ پاسخ: هویدا تا حدودی داشت و می‌خواست که آزادی‌هایی در حد و حدودی وجود داشته باشد، نه اینکه علیه شاه چیزی گفته شود، اما علیه دولت انتقاداتی وجود داشته باشد. شاه تحمل کمتری پیدا کرده بود. البته در اینجا باید بگویم که اعلیحضرت علت اینکه به این صورت درآمد این بود که شاه اینگونه نبود. در 12 سال اول از شهریور 1320 تا 1332 فرد دموکراتی بود، مگر نبود؟ هر 6 ماه یک دفعه نخست وزیر عوض می شد. احمد قوام السلطنه که علارغم میل شاه نخست وزیر شد، و یا مصدق نخست وزیر شد، چون شاه می گفت که مجلس چه کسی را می خواهد؟ مجلس در رأس کار است. خب اینها نشانه هایی است که شاه انسانی دموکرات بوده است. ایران، انگلستان یا اسکاندیناوی نیست که بگویند یک شاهی در آنجا نشسته و هیچ کار است، فقط سمبول است و سلطنت بکند نه حکومت. در ایران مردم می گفتند اگر هیچ کار است پس چرا هست؟ فلسفه وجودیش چیست؟ بنابراین بعد از 28 مرداد و تجربه مصدق شاه دگرگون شد، وگرنه محمد رضا شاه باطنن مرد دموکراتی بود. حتی گاهی میگویم که برای این مردم زیادی هم خوب بود، ولی البته میتوانست خوبتر هم باشد. پرسش: از روزی که ساواک تشکیل شده بود در فضای داخلی ایران چون این برداشت می شد که ساواک سازمان مؤثری نبوده است. مثلا بهرام آریانا می گوید در ساواک دانش نبود که ببیند آخوند چه می کند. مثلا نصیری انسانی بی دانش بود. پاسخ: آریانای بیچاره که خودش به کلی آوت بود. پرسش: طوفانیان هم میگوید که نصیری بی سوادترین افسر ایرانی بود و مقدم هم مثل او بود. از یک طرف مقدم نسبت به شما نوع نگاه دیگری دارد و شما را شخصیتی خشن معرفی میکند و میگوید که من آمدم تا پرویز ثابتی را کنار بگذارم که خشونت و غیره از بین برود. حالا پس از گذشت 33 سال شما صحنه را چگونه توصیف میکنید؟ پاسخ: اصولا در هر دستگاهی این مسئله هست که شاید بعضی ها کسانی دیگر را قبول نداشته باشند، و به هر حال ثابتی هم نمیتوانست از آن حکایت مصون باشد و یا جدا از آن بماند.
پرداختن به مسئله آریانا که به درد تحقیق شما نمی خورد. افسر وطن پرستی بود، اما از لحاظ شعور در سطح بالایی نبود. این حرفها را پس از انقلاب زده و در خود ایران هم که بود همین بود. می دانید که قبلا یک دورانی در گارد شاهنشاهی بود و ایامی هم در زمان مصدق رفت به اروپا و تبعید شد. به هر صورت وقتی که به ایران برگشت رئیس ستاد شد. در جریان درگیری با عراق در سال 1348 سر مسئله شط العرب نزدیک بود بین دو کشور جنگی در بگیرد. ماجرا از این قرار بود که در اتاق جنگ در حضور شاه آریانا میگوید که قربان اجازه بدهید به عراق حمله کنیم و تا بغداد پیش برویم. شاه به شدت عصبانی می شود که چه کسی گفته به شما که چنین بشود؟ کی گفته که ما می خواهیم برویم بغداد؟ اصلا این مزخرفات چیست؟ افرادی که در آن جلسه حاضر بودند برای من تعریف کردند که شاه خیلی عصبانی می شود و می گوید این دیوانه چه می گوید؟ و این مزخرفات چیست که دارد به خورد ما می دهد؟ البته شاه نه این که به آریانا مشکوک باشد، بلکه معتقد بود که انگلیسی ها می خواهند که ایران را با عراق در مخمصه و درگیری بیندازند و عراقی ها بیایند و دو بمب به پالایشگاه نفت آبادان بیندازند و بعد ما هم در مقابل بمب بندازیم و جنگ آغاز شود. شک شاه همواره به انگلستان بود که انگلستان می خواهد ما را با عراق در جنگی خانمانسوز بیندازد و درگیر جنگی نامقدس بشویم. پرسش که البته 10 سال بعد از آن درگیر جنگی خانمانسوز و بی هدف شدیم و شاید هم اگر شاه زنده می بود و یا هنوز در مسند قدرت صدام هرگز چنین نمی کرد و نمی توانست بکند. پاسخ: بله. وقتی آریانا این حرف را زد، شاه آریانا را برکنار کرد و فریدون جم جانشین او شد. آریانا فردی ساده لوح بود و به آسانی مورد سوء استفاده قرار می گرفت. در سفری که او به عنوان رئیس ستاد ارتش به شوروی کرد، روس‌ها با یک سرهنگی که همراه آریانا بود ارتباط برقرار کردند و این ارتباط برقرار بود و به وسیله این افسر اطلاعاتی در اختیار روس‌ها قرار می‌گرفت. قسمت ضد جاسوسی ما مشکوک بود که روس‌ها با خود آریانا مرتبط شدند و در تحقیقات نتیجه گرفته شد که آریانا وسیله این سرهنگ مورد سوء استفاده قرار گرفته است. این افسر بعد از انقلاب نیز در لندن به سر می‌برد و احتمالاً ارتباطش با روس‌ها حفظ شده است. همان موقع که آریانا برکنار شد، یک حالتی دیوانگی داشت. سریا عصار که زنش شده بود، یک جشن تولد برای او گرفته بود و سرهنگ عصار برای او یک مهمانی ترتیب داده بود. چون عصار کارمند ما بود، من هم دعوت داشتم. موقعی که کیک تولد را آوردند، دیدم که آریانا با شمشیر زد وسط کیک. یعنی یک نوع دیوانگی هایی داشت. در آینه و یا تصوراتش خود را در نقش ناپلئون بناپارت می دید. یک چنین حالتی داشت. در ساواک تنها کسی که آریانا با وی تماس داشت سرتیپ منوچهر هاشمی بود. موقعی که در سال 1341 تا 42 قائله فارس پیش آمد، آریانا برای قلع و قمع قائل مأمور شد. هاشمی را هم که در آن وقت رئیس ساواک خراسان بود و آریانا او را می شناخت، با خود برد که به وی کمک کند. هاشمی آن موقع درجه سرهنگی داشت و سرهنگایی که به ساواک منتقل می شدند دیگر نمی توانستند ارتقاء درجه پیدا کنند. اما آریانا رفت به شاه گفت و هاشمی را به ارتش بازگرداندند تا اینکه درجه سرتیپی بگیرد و دوباره او را به ساواک بازگردانند
و علت این که هاشمی را خواستند این بود که چند سالی قبل از آن او رئیس ساواک فارس بود و بعد موقع اصلاحات ارضی به خراسان رفته بود. در آن موقع هم اتفاقا همین سید جلال الدین تهرانی دیوانه هم در خراسان استاندار و نایب التولیه آستان قدس بود. هاشمی یک نوع بدجنسی های خاصی هم داشت، اما به هر حال اجازه بدهید دوستان. هاشمی یک نوع بدجنسی های خاصی هم داشت، اما به هر حال آدم فهمیده و با شعوری بود، ولی نسبت به من حسودی داشت. البته موقعی که او رئیس ساواک استان بود، من رئیس بخش بودم و بعد شغلی بالاتر از او گرفتم. این خصایص را داشت، اما در مجموع انسانی مدبر بود. هاشمی موقعی که در خراسان رئیس ساواک بود، از سید جلال تهرانی دیوانه داستانهایی تعریف میکرد. او مخالف اصلاحات ارضی بود و چون آخوند صفت بود، این اواخر هم شد رئیس شورای سلطنت. هاشمی گفت که ما تلفن خانه آخوندها را کنترل میکردیم که مثلا میلانی چه گفته. بعد به تهرانی میگفتیم که ما سند داریم که آیت الله میلانی تحریک به اختشاش میکند. میگفت نه، حسن آقای بقال سرکوچه میگوید اینطور نیست. بهتر است که برگردیم به اصل مطلب. مثل این که من کمی حاشیه رفتم. خب دوستان عزیز، به پایان بخش هشتم کتاب در دامگه حادثه رسیدیم. از اینکه تا پایان این برنامه با ما همراه بودید، از یکایی که شما عزیزان سپاسگزاری میکنم. لطفاً با لایک و انتشار برنامه در هر یک از رسانه‌هایی که در سوشیال میدیا هست دارید برنامه رو دنبال میکنید، ما رو حمایت کنید. طبق معمول همیشه بهترین ها رو از صمیم قلبم برای یکایی که شما آرزو میکنم. پاینده ایران و ایرانی، برافراشته باد پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان. تا جان در تن من است، تا خون در رگ من است، تا ابد جاوید شاه تنها کلام من است و خاک ایران تنها سرای من است. تا راه شبی دیگر، بدرود.
هنگام آن رسید که شالوده های ظلم را در هم شکسته و کشور رها کنید. بنیاد ننگ خائنین تازی زاده را آلوده تر به جسم سیاه پوششان روا کنید. هنگام آن رسید هنرمند و برزگر با کاسبان و کارگران هم نفس شوند، پیوسته در نبرد رهایی ز چنگ دیو، سرباز انهدامی دیوار هر قفس شوند. هنگام آن رسید این چادر سیاه از بندگی و اسارت سخن می سرایدش، با خون دست های زلحشور بانوان یک بار گشوده از سر و در زیر پا فشاردش. هنگام آن رسید که در کوچه های شهر فریادهای اسلحه را پاسخی شبیم، چون بابک و آرش و یعقوب و مازیار بر زخم ژرف 1400 ساله مرهمی شبیم. آری خروش توده مردم به سر رسید، از این همه جنایت و تاراج و درد و غم، از خادمان پست بازی ینکی و انگلیس، از این تبار فربه آلوده در ستم. هنگام آن رسید فرا گیرد انفجار. هنگام آن رسید فرا گیرد انفجار سرتا به پای کشور دیرین و آریایی من، تا بار دیگرش بدمد شعله های امید، جانها نثار ایده و خاک آرمانی من. هنگام آن رسید که با پرچم سرنگ و شیر و خورشید نشانمان، صدها ستاره بر یل شیران بنا کنیم. آزاده هم نبرد و سلحشور و رزجود، نوروز شاد و زندگانی ایران بنا کنیم. Yeah.